متاسفانه چمدونام گم شد. چمدونای من توی پرواز از ایران به آمریکا گم شد و توی این پست میخوام براتون توضیح بدم چرا و چطور و چیکار کنیم که دیگه توی پروازمون این اتفاق برامون نیفته. اولین جایی که در آمریکا از هواپیما پیاده شدم شهر هیوستون بود. هر چقدر که ما منتظر موندیم چمدونامون روی ریل نیومد. به ما اعلام کردن که کسایی که پرواز بعدی دارن برن به پروازشون برسن و ما چمدونا رو در مقصد نهایی بهتون تحویل میدیم. توی نیوورلینز چمدونای همه اومد، غیر از چمدونای من. ایرلاین اول هیچ مسئولیتی نپذیرفت. ایرلاین دوم به ما گفتش که بسیار خوب، ما پیگیری می‌کنیم ببینیم اول میتونیم چمدونا رو پیدا کنیم، اگر نشد ما یه مبلغی رو بهتون پرداخت می‌کنیم. بعد از 2-3 هفته چمدونا رو همون شرکت دوم فرستادن در خونه. 2 تا چیز یاد گرفتم. اولیش استفاده از ایرتگ بود. یعنی اگر من از ایرتگ استفاده کرده بودم و تو چمدونم بود، هر لحظه میتونستم ردیابی کنم و ببینم چمدونای من کجاست. دومیش این که بعضی از شرکت‌های آمریکایی یه قانون دارن که برای مسافری که پرواز کانکشن طولانی داره، اگر به هر علتی از پرواز نهاییش در آمریکا جا بمونه، مسافر رو به مقصد نهاییش میرسونه. من نیلوفرم، اینجا دفترچه خاطرات منه و خیلی خوشحالم از اینکه با منی.